سلام خدمت همه شما زبان آموزان عزیز. جلسه دوم آموزش گرامرمون رو با آموزش افعال تو بی در زبان انگلیسی که همون ام و ایز و آر و واز و ور هستن شروع میکنیم. اون کسی که آموزش میده نیتیو اسپیکره و توجه داشته باشید که با لهجه بریتانیایی هم صحبت میکنه و هر جا هم لازم شد من میام و کامنت ها رو طبق روال قبل میذارم و توضیحات لازم رو خدمتتون عرض میکنم. امیدوارم که مفید باشه و ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنید. The verb to be is irregular. The verb to be is irregular. یعنی فعل to be به صورت بیقاعده هستن. حالا بیقاعده بودن رو کم کم متوجه میشیم وقتی بریم جلوتر. یعنی باید حفظ کنیم بدونیم که به این شکل به کار میره. Therefore, the form is different to all other verbs. The form is different to all other verbs. یعنی میگه این شکل و این فرمش متفاوت از سایر افعال دیگه هستش. حالا تو صرف کردن که میبینیم. To be is used a lot in English. It is very important to learn the form. To be is used a lot in English. It's very important to learn the form. میگه که فعل to be خیلی زیاد توی انگلیسی استفاده میشه و واقعا هم درست میگه. و میگه it's very important، خیلی مهمه که یاد گرفته بشه the form، یعنی شکلش، اون که چجوری صرف میشه، به چه شکلهایی به کار میره و این اهمیت خیلی زیادی داره. So today's lesson plan, this is what the lesson contains. So today's lesson plan، یعنی بنابراین برنامه یا طرح درس امروز ما. This is what the lesson contains، یعنی این چیزیه که درس ما شامل میشه. درس ما شامل این موارد میشه که حالا الان پلن درس رو برامون توضیح میده. The present form, the affirmative, negative, and question form. The present form, affirmative, negative and question form. present form به معنی حالت و فرم حاله، زمان حال، یعنی اون چیزی که ما میگیم اتفاقی که الان داره رخ میده. مثلا من هستم. از این به بعد اینو زیاد میبینیم، این present معانی مختلفی داره و اون معنی که اینجا برای ما مد نظره یعنی اون زمان حال. فرم ما زیاد میشنویم کلمه فرم به معانی مختلفی، هم تو زبان انگلیسی که به زبان فارسی هم اومده. مثلا میگن فرمو پر کن یا لباس فرم در اینجا بهتون گفتم به معنی اون شکل و حالت و اون فرم فعله که میگن. affirmative یعنی مثبت، یه جمله مثبت، یعنی من هستم یک معلم. negative یعنی حالت منفی، یعنی من معلم نیستم. و question form بهتون گفتم نگید question، یعنی شکل سوالیه این مسئله. مثلا آیا من یک معلم هستم یا آیا تو یک معلم هستی. این از همینجا تمرین کنید که دیگه این بعد با اینا زیاد کار داریم. And also, very important, the past form. Also, the affirmative, negative, and question form. And also, very important, the past form. Affirmative, negative, and question form. و همچنین also یعنی همچنین. Very important، خیلی مهم. past form، حالت گذشته. past به معنی گذشته است. حالا تلفظ البته past هم ممکنه بشنوید، مثلا تو لهجه بریتانیایی past میگن، ولی past متداول تره. past form پس میشه حالت گذشته که حالا دوباره حالت مثبت داره، منفی داره و سوالی داره. past formش هم همون من بودم مثلا یا تو بودی. حالت منفیش اینه که من نبودم یک معلم. سوالیش هم اینه که آیا تو یک معلم بودی؟ And at the end of the lesson, there are some exercises to test your understanding. And at the end of the lesson, there are some exercises to test your understanding. exercise به معنی تمرینه، اون تمرینی که بعد از درس میده و در اینجا میگه که و at the end of یعنی در پایان listen درس there are some وجود داره یا هست یه تعدادی مقداری exercises تمرین هایی to test برای تست کردن، برای آزمایش کردن، به بوته و محک آزمایش قرار دادن
your understanding. فهم شما، ببینیم که چقدر فهمیدیم. یعنی آخر سر یه تمرین و تستی هم ازتون میگیره. So let's look at the affirmative, present tense. So let's look at the affirmative. The affirmative یعنی بنابراین بیاید یه نگاهی بندازیم به حالت مثبتش، affirmativeش. من قبلا هم گفتم البته، ولی الان باز تاکید میکنم. کلمه د زمانی که قبل از یک کلمه میاد که با حروف صدادار شروع میشه، یعنی مثلا A داره اون کلمه، مثل کلمه affirmative، دیگه نمیگیم د، نمیگیم the affirmative، میگیم the affirmative. تو تلفظ اون فرد نیتیو دقت کنید لطفاً این نکاتو. present tense. present tense به معنی زمان حال، زمان حاضر. present به معنی حال و tense هم به معنی زمان. I am tired. So here is the verb to be. I am. ظرف فعلا رو با I am tired شروع میکنه. I am tired یعنی من هستم خسته، یعنی من همین الان خسته هستم. و بعدش هم میگه که so here is the verb to be، یعنی نشون میده که اینجا یعنی I am فعل to beه که خطم میکشه دورش. دقت کنید انگلیسی زبان ها و اونایی که با لهجه بریتیش مخصوصا صحبت میکنن این کلمه so رو خیلی به کار میبرن، به این صورت هم میگن so here is the verb to be. اینو دقت کنید بهش توی جمله. I am tired. You are tired. He, she or it is tired. We are tired. You are tired. They are tired. در اینجا فعل to be رو تو حالت پرزنت صرف میکنه. I am tired خب یعنی من خسته هستم. You are tired یعنی تو خسته هستی. اینجا فقط به این نکات توجه کنید که توی انگلیسی فرقی بین تو و شما نیست. یعنی وقتی چه مخاطب یک نفر باشه چه چند نفر باشه از ضمیر یو استفاده میکنن. حالا ضمیر رو بهتون میگیم. اینجا چیزی که استفاده میکنه فاعل میگه که در ادامه میگه که فاعل یعنی subject. و تو قسمت هی و شی و ایت یعنی میشه حالت سوم غایب، یعنی او. ما تو فارسی میگیم او منتها تو زبان فارسی خیلی زبان جنسیت زده ای نیست و برای آقا و خانم ما تفاوتی قائل نمیشیم. اما تو زبان انگلیسی و خیلی زبانهای دیگه اینجوری نیست و وقتی میگن که هی یعنی او آقا و وقتی میگن شی یعنی او خانم و ایت هم که به اشیاء دلالت داره. معمولا نمیگن it is tired مگه اینکه مثلا یه گربه‌ای باشه، یه سگی باشه که چنبله زده باشه و خوابیده باشه، مثلا میگن it is tired یعنی اون گربه خسته هستش. So here we can see it in the full form. So here we can see in the full form. میگه در اینجا بنابراین در اینجا یا اینجا here we can ما میتونیم ببینیم see in the full form یعنی در اینجا فرمی که میگه یعنی دیگه اون شکله، اون شکل کامله، شکل full form یعنی full به معنی پر، کامل، شکل کامل میشه. So the form is subject and this is the verb to be in the present simple form. So the form is بنابراین شکلش به این صورته. subject به معنی فاعله. فاعل هم که ما میدونیم اون کننده کاره. اینجا این I, you, he, she, it, we, you و they که آورده اینا همه فاعل هستن. میتونیم به جای اینها مثلا ما بذاریم نقی، مصطفی، پارسا و اسامی دیگه‌ای که میتونیم جای فاعل بنشونیم، مثلا my brother, my father. و در ادامهش میگه and this is the verb to be و این فعل to be یعنی همون ام و ایز و آر که آورده. in the present simple form در حالت present simple یعنی زمان حال. And then afterwards you have the rest of the sentence. And then afterwards
you have the rest of sentence. And then و سپس afterwards. این تلفظش به صورت بریتانیایی که ایشون هم بریتانیایی تلفظ میکنن اینجوریه. afterwards یعنی اون الف اون ای و آ میگه و ریرم اصلا تلفظ نمیکنه عملا، ولی امریکنش این کلمه رو به این صورت تلفظ میکنن afterwards و این به معنی بعدشه. این کلمه یعنی بعد. and then و سپس afterwards بعدش you have the rest of sentence. شما you have شما دارید the rest of یعنی باقیه. این ساختار رو یاد بگیرید، زیاد میشنوید. rest معانی زیادی داره، ولی the rest of یعنی باقیه sentence، باقیه جمله رو دارید که حالا تو ادامه میگه tired. you رو هم که حتما یاد گرفتید دیگه همینجا تو همین درس. And here we have an adjective, tired. And here we have an adjective, tired. و اینجا ما داریم we have an adjective، یک صفت، tired، خسته. ببینید we و an که ما تو این جلسه we رو یاد گرفتیم، جلسه قبل هم an رو یاد گرفتیم به معنی یک و کم کم تو جملات کاربردشون هم دارید میبینید. و صفت tired. در مورد adjective به معنی صفت و به این صورت هم تلفظ میشه adjective، یعنی اون دش عملا تلفظ نمیشه. So the verb to be is here. I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. So the verb to be is here. بنابراین فعل to be اینجاست. حالا مستقاش هم میگه اما is و are. Let's look at the contracted form of the affirmative. Let's look at the contracted form of the affirmative. بیاید یه نگاهی بندازیم. Let's یعنی بیایم با هم. Look at نگاهی داشته باشیم به حرف اضافی که با look به کار میره at. اینو توجه کنید. The contracted form of the affirmative. contracted یعنی شکل اینجا به معنی فشرده شده، مخفف، منظور مخففه، به شکل مخفف جملات مثبت که حالا اینو بهتون میگه و میبینید. So here is the full form. We have already seen this. So here is the full form. We have already seen this. بنابراین here در اینجا is has the full form، شکل کامل. We have already seen this که ما قبلا دیدیمش. We have already seen ساختار حال کاملی که بعداً درس خواهم داد، ولی فعلا به همین شکل یاد بگیرید. We have already یعنی قبلا. seen this دیدیم این رو. کلمه full تلفظش رو دقت کنید به این صورت full یعنی پر. نگید full به معنی احمقه اگه اینجوری بخوایم تلفظ کنیم. So the contracted form is I'm apostrophe M. So the contracted form is I'm apostrophe M. apostrophe به اون کلمه ویرگول، حالت ویرگولی میگن که قبل M میاد و نشانه مخففه. apostrophe M. You're tired. He's tired. She's tired. It's tired. We're tired. You're tired. They're tired. So we use the contracted form often in spoken English. So when we're speaking. So we use the contracted form often in spoken English when we are speaking. خیلی از سو استفاده میکنه و البته این سبک صحبت کردن این مدرسه. میگه که بنابراین ما استفاده میکنیم از شکل contracted often اغلب در انگلیسی صحبتی، یا بهتره بگیم انگلیسی محاوره‌ای، یعنی اون انگلیسی که صحبت میکنن. when we are speaking وقتی که ما صحبت میکنیم. منظورشون که از این ساختار وقتی صحبت میکنن تو انگلیسی محاوره‌ای دیگه نمیگن you are. همین الان خودش میگه when we are speaking. اینقدر سریع تلفظ میکنه که ما we speaking میشنویم. اینو با دقت بهش گوش کنید.
و تو انگلیسی محاوره‌ای بیشتر خیلی از مخفف و حالت contracted استفاده میکنن. And the apostrophe represents the missing letters. So here we are missing the letter A, so we represent it with the apostrophe. Okay? And the apostrophe represents the missing letter. و the apostrophe represents نشان میدهد، apostrophe همون کاما نشان دهنده یا نمایانگر the missing letter هستن. کلمه گم شده، کلمه‌ای که حذف شده هستش. missing یعنی کلمه‌ای که دیگه نیست، نداریم، حذفش کردیم. مثلا تو I am apostrophe نمایانگر اون ای که حذف شده و به جای اون قرار میگیره. The negative form. And the negative form و حالت یا فرم منفی. I am not tired. So this is the verb to be in the negative. I am not tired. You are not tired. He, she, it is not tired. We are not tired. You are not tired. And they are not tired. And the negative form و حالت یا فرم منفی. So this is quite easy. So this is quite easy. بنابراین این نسبتاً ساده است. Quite. ببینید quiet نمیگن. Quite easy یعنی نسبتاً ساده است. Easy هم که معنی ساده. We have the subject. We have the verb to be. And then we simply add the word not. So this is what makes it negative. We have the subject. یعنی ما فاعل رو داریم، همون I, you, he و she و we و غیره. We have the verb to be. ما فعل to be رو داریم. And then we simply add the word not. و سپس we ما simply یعنی just فقط add اضافه میکنیم the word کلمه not رو. This is what این چیزی است که makes it اون رو میسازه، اون رو تبدیل میکنه به چی؟ نگاتیو، منفی. یعنی اون ناتی که ما فقط اضافه میکنیم منفی میکنه جمله رو. And then we have the rest of the sentence. And this is an adjective, tired. And then we have the rest of the sentence. و سپس ما داریم باقی جمله رو. The rest of the sentence. And this is an adjective. و این هست یک صفت. Tired. خسته بودن. Let's look at the contracted form of the negative. Let's look at the contracted form of the negative. Let's look at. بیاید نگاهی بندازیم به شکل فشرده شده یا مخفف نگاتیو، منفی. So this is the full form of the negative. So this is the full form of the negative. Full. کلمه full رو بهتون گفتم. دقت کنید چجوری تلفظ میکنه. میگه full. میگه این حالت کامل نگاتیو. So the contracted, we have I'm not tired. So the contracted I'm not tired. بنابراین شکل فشرده یا مخففش I'm not tired. و در ادامه هم همه رو براتون صرف میکنه. You're not tired و غیره. You're not tired. He's not tired. She's not tired. It's not tired. We're not tired. You're not tired. And they're not tired. Okay, so again we add the word not after the contracted form of the verb to be. We have two methods for the contracted form in the negative. We have two methods for the contracted form in the negative. ما داریم two methods، دو روش. methods به معنی روش هاست. حالا method به معنی روش، اسی هم که گرفته برای جمعه.
For the contracted form برای شکل contracted یا مخفف in the negative در منفی، یعنی برای حالت منفی ما میخوایم مخفف کنیم، از دو روش میتونیم استفاده کنیم و به دو شکل انجامش میدیم. For I'm, we only have this one. I'm not tired. This is the only choice. For I'm, we only have this one. I'm not tired. برای I'm ما فقط only که میاره یعنی فقط، انحصار میده. داریم این یکی رو، شکلیش که به این صورت I'm not tired. This is the only choice. این تنها گزینه‌ایه که ما داریم، یعنی تنها انتخابیه که ما داریم. و باید توجه کنیم برای بعدی‌ها که حالا مثال میزنه ما تو دو حالت میتونیم منفی کنیم. برای I'm not فقط باید بگیم I'm not tired، نمیگیم I amn't tired. این کاملا اشتباهه و به این نکته توجه کنید. But for all the others, we have a different choice. We can say, For all the others we have a different choice. But یعنی اما، for برای all the others همه دیگرها، یعنی نوعهای دیگری که میخواد بگه غیر از I am. We have a different choice. ما داریم انتخاب و گزینه متفاوتی. We can say ما میتوانیم say بگوییم. حالا به اون چیزایی که میگه توجه کنید. You aren't tired. He isn't tired. She isn't tired. It isn't tired. We aren't tired. You aren't tired. And they aren't tired. The contracted form is between the words, is between the verb to be and not. So the apostrophe here is representing the missing letter O. Contracted form is between the word to be and not. شکل contracted هست between، بین. between وقتی میگن یعنی بین دو چیز. پس اینجا دو چیز منظور بین دو تا کلمه to be و not که اشاره میکنه و میگه که فرم contracted یا مخفف بین این دو تا کلمه فعل to be مثلا am یا are و not. So بنابراین the apostrophe here، apostrophe در اینجا is representing، نمایندگی داره میکنه the missing letter، کلمه‌ای که حذف شده یا همون او را. یعنی در اینجا apostrophe به جای او اومده قرار گرفته، همین. Aren't. Okay, so we have two choices. Okay, so we have two choices. Okay, بنابراین ما داریم دو گزینه یا دو حق انتخاب. Question form. Question form. حالا شکل سوالی رو براتون مثالاشو میخونه، ولی بدونید که به این صورت در زبان انگلیسی که فعل to be به علاوه subject یا همون فاعل، یعنی جای فعل و فاعل عوض میشه و the rest of sentence، باقی جمله. حالا به مثالایی که میزنه توجه کنید. مثلا are you tired؟ آیا شما خسته اید؟ Are you tired? Notice when we pronounce it, we raise the voice at the end to show that it is a question. Notice یعنی توجه کنید. When we pronounce it، وقتی که ما تلفظ میکنیم اونو، به تلفظ میگه توجه کنید. We raise the voice، ما صدا رو میبریم بالا. raise به معنی بالا بردنه. At the end در انتها. We raise the voice at the end to show that، که نشون بدیم که it is a question، این یک سواله. یعنی با تغییر لحن صدا رو که میبریم بالا نشون میدیم که این یک سوالیه، داریم سوال میپرسیم. Are you tired? Am I tired? Are you tired? Is he, she, or it tired? Are we tired? Are you tired?
Are they tired? So the form here is the verb to be is first, and then we have the subject, and then we have the rest of the sentence. So the form here is. بنابراین شکل اینجا به این شکله، یعنی فرم اینجا به این صورته. The verb to be is first. فعل to be هست اول، یعنی فعل to be اما ایزا رو ما اول جمله میاریم، در ابتدا میاد. Then we have the subject. سپس ما داریم have the subject. فاعل را، یعنی جای فعل و فاعل عوض میشه، اون اما ایزا بعد فعل to be بعدش میاد، یعنی are you tired؟ آیا شما خسته اید؟ Then we have the subject. Then we have the rest of the sentence. این هم که دیگه فکر میکنم حفظ شدید با همین کلیپ. اگه این جمله the rest of رو یاد بگیریم باز ارزش داره. سپس then we have ما داریم the rest of sentence. ادامه و باقی جمله رو. And very important, when we're writing it, we must have this question mark here at the end of the sentence, at the end of the question. And very important و خیلی مهم when we are writing it، وقتی که ما داریم می نویسیم اونو، یعنی این سوالو می نویسیم، we must have this question mark یعنی علامت سوال. ما باید این علامت سوال هم داشته باشیم. Here داره میگه اینجا. At the end of the sentence. At the end of the question. در اینجا یعنی در انتهای جمله، یا at the end of question در انتهای سوال. So the form is that we change the order. So the form is that we change the order. بنابراین شکل به این صورته که ما تغییر میدهیم اون اوردر و اون نظم و شکلی که دارن. اوردر به معنی نظم، اون سامان، به این صورت میشون ترجمه کنیم. The subject comes here in second position and the verb to be is in the first position. Okay? The subject comes here in second position. فاعل میاد اینجا در جایگاه دوم، یعنی دوم قرار میگیره. And the verb to be is in first position. و فعل to be در جایگاه اول قرار میگیره. Now let's look at the past simple tense of the verb to be. Now let's look at the past simple tense of the verb to be. حالا بیایم یه نگاهی داشته باشیم به گذشته زمان tense. پست سیمپل، گذشته ساده فعل to be. یعنی میخواد در مورد واز و ور یا همون بودم و بودن صحبت کنه. Affirmative form یعنی حالت مثبت که حالا صرف میکنه و توجه کنید به صرفش. I was tired. You were tired. He was tired. She was tired. It was tired. We were tired. And you were tired. And they were tired. So this is the past simple tense, affirmative. The question form, again, we change the order. So we reverse the order between the subject and the verb to be. Question form, again, در شکل سوالی، در از منظورش اینجا بوده in the question form. Again, دوباره we change the order. ما اون ترتیب و order رو تغییر میدیم. So we reverse the order. ما اون نظم و اون ترتیبش رو برعکس میکنیم. Between بین the subject and the verb to be. بین فاعل و فعل to be. Was I tired? Were you tired? Was he tired? Was she tired? Was it tired? Were we tired? Were you tired? Were they tired? And again, we raise the voice at the end of the sentence
to show that it is a question. بعد از اینکه مثالا رو براتون میخونه در انتها میگه and again و دوباره we raise the voice ما صدا رو میبریم بالا at the end of the sentence در انتهای جمله to show that it is a question تا نشون بدیم که اون یک سواله، یعنی حالت سوالی داره. حالا آخرش هم ببینید یه مثال هم دوباره تکرار میکنه، مثال they are tired. Were they tired? The past simple tense. Past simple tense زمان ساده گذشته. حالا اینجا سوالی کردن گذشته ساده فعلای ام و ایز و آر که میشن واز و رو براتون توضیح میده. This is the negative form. So the affirmative form we have already seen. This is the negative form. این هست شکل یا حالت منفی. So the affirmative form we have already seen. بنابراین این سویی که میگه اینجا میتونیم بگیم مثلا بنابراین the affirmative form شکل مثبتش رو که we have ما دیدیم already seen ما قبلا دیدیم already به معنی قبلنه. Let's now convert this into the negative form. Let's now convert this into the negative form. بیایم حالا now یعنی حالا convert this این رو تبدیل کنیم into به negative form حالت منفی شکل منفی. یادتون باشه convert به معنی تبدیل کردنه و هر جا دیدید منتظر باشید که بعدش حرف اضافه into رو ببینید، یعنی یک چیزی رو به یک چیز دیگری تبدیل کردن. در ادامه هم به مثال هایی که میزنه توجه کنید. I was not tired. You were not tired. He was not tired. She was not tired. It was not tired. We were not tired. You were not tired. They were not tired. So again, it's quite easy. We add the word not after the verb to be in the past simple tense. So again, it's quite easy. بنابراین دوباره again یعنی دوباره. It's quite easy یعنی quite به معنی نسبتاً pretty نسبتاً ساده است. We add ما اضافه میکنیم the word کلمه not کلمه not رو after the verb to be بعد از فعل to be مون یعنی بعد از ام و ایز و آر ما not رو میاریم. In the past simple tense در زمان ساده گذشته برای افعال to be البته. And the negative can also have a contracted form. The negative can also have a contracted form. و حالت منفی میتونه همچنین همچنین have داشته باشه یک شکل فشرده contracted form. And there is only one contracted form for the past simple tense. And there is only one contracted form for the past simple tense. و there is وجود داره only یعنی فقط. only از اون قیدایی که زیاد به کار میره مثل just اینا رو یاد بگیرید همینجا. there is only فقط one یک دونه contracted form شکل فشرده شده برای past simple tense زمان گذشته ساده. یعنی میگه برای زمان گذشته ساده ما فقط یک شکل مخفف سازی داریم و تو یک حالت فقط مخفف میکنیم که حالا ببینید در ادامه توضیح میده خودش براتون. I wasn't tired. You weren't tired. He wasn't tired. She wasn't tired. It wasn't tired. We weren't tired. You weren't tired. And they weren't tired. So for this negative contracted form, we have the apostrophe to represent the missing letter O. So, for this negative contracted form, we have the apostrophe to represent the missing letter O. So, for this, بنابراین برای این
negative contracted form. این شکل مخفف منفی we have the apostrophe. ما آپوستروفی رو داریم to که represent یعنی نمایندگی میکنه، یعنی نشانگره، نشون میده the missing letter کلمه گم شده رو که همان اوه او. یعنی توی این حالت منفی ما آپوستروفی رو جای او میذاریم و فقط هم همین کار میتونیم بکنیم. جوری دیگه ای حق نداریم منفی رو مخفف بکنیم. I wasn't tired. You weren't tired. Okay? Let's look at some exercises. Let's look at some exercises. بیایم یه نگاهی بندازیم به چند تا مثال یا بعضی تمرین ها. exercises یعنی تمرین ها. حالا نوبت تمرینه. میخواد یکم با همون تمرین کنه. Put the verb to be into the affirmative present simple form. The verb to be into the affirmative present simple form. put یعنی بذارید. فعل to be رو تو حالت مثبت affirmative که با قرمز مشخص کرده. مثبت حال ساده، یعنی تو شکل مثبت حال ساده فعل to be رو به کار ببرید. منظور همون حالت ام و ایز و آر تو جای خالی قرار بدید. Do not use the contracted form. So I want you to use the full form. Example. و در ادامه میگه do not use the contracted form. از حالت مخفف استفاده نکنید. یعنی not رو همون حالتی که هست و فعل ام و ایزا رو به همون حالت خودشون بذارید و مخفف نکنید. example. حالا مثالم میزنه. وارد مثال میشه. So this is the question. خب تو مثال اول میگه my parents جای خالی kind. حالا با فعل ام و ایز آر باید بذاریم. خب my parents یعنی والدین من. جمعه. از اون اس آخر متوجه میشیم و طبیعتاً باید آر بذاریم. My parents are kind. و اگر میگفت my parent یعنی مفرد به کار میبرد که البته منطقی نیست دیگه، چون parent معمولاً 2 تا هستن. اگه میگفت مثلا پدر من my father is kind، ولی اینجا my parents are kind. So the answer is my parents are kind. So this is the verb to be in the third person plural. They are kind. My parents are kind. Question one, and I'll give you 3 seconds. Question 1. سوال اول. And I give you 3 seconds. و من به شما I give you میدم 3 ثانیه. 3 ثانیه وقت میده برای جواب. The dog جای خالی hungry یعنی سگ گرسنه است. The dog مفرده یعنی یک سگ، همون سگه. The dog is hungry. The answer is the dog is hungry. Question 2. I جای خالی very thirsty یعنی من میخواد بگه خیلی تشنمه. I am very thirsty. من خیلی تشنمه. And the answer is I am very thirsty. I am very thirsty. This is the first person singular. ادامه میگه This is the first person singular. این یعنی این همون I am است. شخص اول مفرد یعنی همون هستم. شخص اول مفرد یعنی من هستم. This was the third person singular. Okay? و در مورد مثال the dog is میگه که این یعنی it is یا the dog is. This is the third person singular یعنی این هست. شخص سوم مفرد همون هست یعنی آن هست. مثلا Exercise 2. Put the verb to be into the negative present simple form. And I want you to use the contracted form. Put the verb to be into the negative present simple form. یعنی فعل to be رو put بذارید into the در حالت منفی حال ساده.
Use the contracted form. یعنی از حالت مخفف، از حالت مخففش استفاده کنید. Example. example مثال میزنه حالا. They be یا جای خالی awake. awake یعنی بیدار بودن. They are not awake. یا they aren't awake. یعنی اونها بیدار نیستند. The answer is they're not awake. Or they aren't awake. Remember, we have two choices. Remember, we have two choices. Remember یعنی به یاد بیاری، به یاد بیار. We ما have داریم دو گزینه، دو انتخاب. Two choices. Question 1. خب question 1. سوال اول. wet به معنی خیس بودنه. We are not wet or we aren't wet. ما خیس نیستیم. The answer is we're not wet. Or we aren't wet. Question 2. سوال 2. she جای خالی fat. fat به معنی چاق بودنه. She's not fat. یا she isn't fat. یعنی اون چاق نیست. اون خانوم چاق نیست. The answer is she's not fat. Or she isn't fat. Exercise 3. Put the verb to be into the question form. Present tense. Exercise 3. تمرین 3. Put the verb to be. فعل to be رو بذارید into در حالت question form. شکل سوالی. داخل پرانتز present tense. یعنی زمان حال. حال ساده. Example. example. برای مثال. they جای خالی happy. میخوایم بگیم که آیا اونها خوشحال هستن؟ باید بگیم are they happy? Are they happy? آیا اونها خوشحال هستن؟ The answer is are they happy? Are they happy? Question 1. Question 1. سوال اول. جین جای خالی ایل. جین مریض بودن. میخواد بگه آیا جین مریضه؟ جین یک نفره، پس فعل ایز به کار میبریم براش. Is Jane ill? آیا جین مریضه؟ The answer is Jane ill? Question 2. Question 2. سوال 2. You be angry with me. Angry with me یا with somebody یعنی عصبی بودن از دست یکی. اینو یاد بگیرید. Angry with. و به این خب youه و ما میگیم are you angry with me? Are you angry with me? آیا از دست من عصبی هستی؟ The answer is are you angry with me? Are you angry with me? Okay. Exercise 4. Put the verb to be into the affirmative past simple form. Past simple form. Exercise 4. تمرین 4. Put the verb to be into the فعل to be رو بگذارید به حالت affirmative past simple form. یعنی شکل گذشته ساده مثبت. یعنی به صورت was و were استفاده کنید فعل to be رو. Example. The children داخل پرانتز be funny. funny به معنی خنده‌دار و بامزه است. children جمع child به معنی بچه ها. The children were funny. بچه ها بامزه بودن. The answer is the children were funny. The children were funny. So remember that children is an irregular
plural noun. It's the plural of child. در ادامه میگه so remember that. بنابراین به یاد داشته باشید که children، کلمه children هست an irregular plural noun، یک اسم جمع بیقاعده، یعنی با اس و ای اس جمع نشده بلکه بیقاعده است جمعش. is the plural of child، جمع child، یعنی child بچه، جمعش میشه children. اینو یاد بگیرید. اسم ما به child اضافه نمی کنیم، نمیگیم childs. اینو متوجه باشید. So since it is plural, this is the third person plural of the verb to be in the past simple form. They were funny. The children were funny. So since it's plural، so بنابراین since یعنی چرا که، به این علت که، همون because. It is plural یعنی children. it به children برمیگرده، کلمه children. کلمه children جمعه. This is the third person plural. این شخص سوم جمع of verb to be، فعل to be که در حالت این past simple form، در حالت گذشته ساده استفاده میشه، یعنی همون آنها هستند. سوم شخص جمع were. Question 1. Jane be noisy. جین یک نفره، پس میگیم Jane was noisy. noisy به معنی آدم پر سر و صدا و شلوغ، اینجوری. The answer is Jane was noisy. Jane was noisy. So this is the third person singular. در ادامه میگه so this is the third person singular. بنابراین این سوم شخص مفرده، یعنی او. She was noisy. Jane was noisy. And finally, question 2. And finally، و سرانجام در نهایت question 2، سوال دوم. We جای خالی worried به معنی نگران بودن و دلواپس بودنه. We ضمیر اولین شخص جمعه، یعنی ما. We were worried. ما نگران بودیم. The answer is we were worried. We were worried. Okay? So there we are. That's the end of the lesson. That's the end of the lesson. اینجاست پایان درس ماست. The end of lesson. یعنی درس تموم میشه. اگه بخوام یه خلاصه از درس براتون بگم، درس به این شکل بود که با معرفی افعال to be شروع میشه به حالت present simple یا حال ساده و 3 حالت هم به خودش میگرفت: am, is, are. present simple یا حال ساده به زمانی دلالت داره که کار در همون موقع داره انجام میشه. یعنی ببینید من I am ill، من مریضم، یعنی الان من مریض هستم، دیگه در مورد آینده و گذشته نیست. She is ill، او مریض است. We are ill، ما مریض هستیم. You are ill، شما مریض هستید. They are ill، آنها مریض یا بیمار هستند. پس برای I am استفاده میشه، برای ضمیر مفرد، سابجکت مفرد مثل she، he و it is استفاده میشه و برای جمع ها، ضمایر جمع ما، شما، آنها we، you، they و مثلا ترکیب اینها، یعنی مثلا میخوایم بگیم من و او، she and I. مثلا برای اینا همشون ما از are استفاده میکنیم. برای منفی کردنش هم خب خیلی ساده، I am not ill، یعنی بعد از فعل to be یه not میاریم و با اضافه کردن not اون جمله رو ما منفی میکنیم. و غیر از I am not که ما میخواستیم مخفف کنیم میگیم I'm not. فقط تو این حالت میتونیم مخفف کنیم، بگیم I'm not ill. برای اونهای دیگه که مثلا میگیم she is not ill، او بیمار نیست، میتونیم به 2 حالت مخففش کنیم، بگیم
she's not ill یعنی خود فعل to be رو مخفف کنیم. she is not ill بشه she's not ill و آپاستروف بیاد به جای I قرار بگیره برای فعل to be is، یا اینکه بگیم she isn't ill یعنی او رو ما حذف کنیم توی not و بگیم که او بیمار نیست. و برای we و you و they هم به همین حالت ما این کار رو انجام میدیم. فقط توجه کنید در زبان انگلیسی اشاره شد که تو و شما ندارن، اونا یه دونه you دارن که هم به جای you تو به کار میره و هم به جای شما به کار میره و فعلی هم که براش به کار میره فعل to be جمعه همون are به کار میره. اینجا مثالا رو آوردم، به مثالا توجه کنید. برای سوالی کردن هم به صورت آیا من یک معلم هستم یا تاکسی درایور راننده تاکسی هستم، فقط جای فعل و فاعل رو عوض میکنیم. فعل to be میاد اول جمله، یعنی اینجوری میگیم Am I a taxi driver؟ Are you a taxi driver؟ آیا شما یک راننده تاکسی هستید؟ Aren't you a taxi driver؟ آیا شما یک راننده تاکسی نیستید؟ و همینجور برای وی و دی هم به همین منوال عمل میکنیم. در حالت گذشته افعال to be هم ما دو حالت واز و ور رو داشتیم که واز برای مفرد بود و ور برای جمع استفاده میشد. برای مثال I was a student من یک دانش آموز بودم. He was a teacher او یک معلم بود. You were ill yesterday تو دیروز بیمار بودی. yesterday به معنی دیروزه. You were ill yesterday. و برای وی و دی هم از were استفاده میکنیم به همین صورت. برای منفی کردنش هم که بعد از فعل to be was و were ما not اضافه میکنیم. برای مثال I was not a student که ما توی حالت هم میتونیم اینجا مخفف کنیم. میگیم I wasn't a student فقط not رو مخفف حق داریم بکنیم. He was not a teacher. He wasn't a teacher. They were not police officers. آنها نبودند افسر پلیس. فقط دقت کنید بعد از they مثلا چون they ما به چند نفر داریم اشاره میکنیم، وقتی که they رو میاریم were not اسمی که میاد مثلا اینجا police officers باید به صورت جمع به کار بره، چون دیگه میگیم آنها باید تبعیت کنه، یعنی اون اسم از اون ضمیر باید تبعیت داشته باشه. توی فارسی اینجوری نیست و ما میگیم که آنها پلیس هستند، دیگه نمیگیم آنها پلیس ها هستند. ولی توی انگلیسی حتما باید به این نکته توجه کنید، میگن آنها پلیس افسران پلیس ها هستند یا افسران پلیس هستند مثلا، و اون اسم رو حتما میدن، یعنی اسم باید جمع بشه. برای سوالی کردن هم که دوباره جای فاعل و فعل رو عوض میکنیم. Was I a student? Were you in Iran? آیا شما در ایران بودید؟ و تمام. خیلی ممنون که با ما همراه بودید و امیدوارم که از این درس راضی بودید، براتون مفید باشه و امیدوارم که با سابسکرایب کردن کانال یوتیوبی سپنتا رضایت خودتون رو نشون بدید.